خب این شیره رو ببین، نظرت؟ عالی بود. صف نمایشش خوب بود. بندش منصور دوست نداشت ولی من مگنتی بودنش راضی هم دوستش داشتم. نه این بند مگنتیش به نظر من جالب نبود، ولی یه بند سیلیکون داشت داخل. صادقت شما نمیگیره چه ربطی داره؟ بچه صحبت نکنید ادامه رو. سنسوراش کامل خوب بود، بازی داره. حتی سنسورش نمیدونیم دقیق بوده ولی خب خوب بود به ظاهر. انتظاری نیست ساعت دیگه. آزمایشگاه که نرفتین. و کیفیت صفحه واقعا فوق العاده. به قول خودش 1000 نیت روشنایی. سایزش هم خوب بود. طراحیش هم خیلی قشنگه. قیمتش هم رو پایه 2 خورده ایه. مناسبه. زداب بود. که بیشتر طبیعی دیگه، نه ساعت حالتهای ورزشی، 100 تا حالت ورزشی در کل یه ساعت خیلی خفن بود به نظرم. حالا خفن که میگم نه اینکه الان بگید که شما تا حالا اپل واچ استفاده نکردی، شما تا حالا سامسونگ واچ استفاده نکردی. نه به خود همه رو دیدیم، ولی تو حالا قیمت خودش و با اینکه یه برند نوپایه به نظر من خیلی خوب عمل کرد. به نظرم ویدیوشو حتما ببینید. بریم ببینیم. با ما همراه باشید. این فالومون هم کنید، این دنبالمون هم کنید تو آپارات، تو یوتیوب فالومون کنید، این زنگوله رو بزنید. اینستاگرام چیکار کنم؟ فالو میشه. اینستاگرام فالو کنید، یوتیوب میشه سابسکرایب. هر روز ما رو تماشا کنید، گجت‌های جدید می‌ذاریم، ویدیوهای جدید براتون می‌ذاریم. حمایت کنید، لایک رو حداقل بگو آقا از سایتمون که نمیخری اب نداره، ولی حمایت رو کن دیگه. رفقا سلام. امروز دوباره اومدیم با یه آیمیکی جدید. ساعت TG1 جزو ساعت‌های دایره‌ای شکله که برند آیمیکی این روزا خیلی سر و صدا به پا کرده. حالا ما همه چی رو واسهتون بررسی می‌کنیم. امیدواریم که تو خرید کمکتون کرده باشیم. تا اونجایی که بتونیم سعی می‌کنیم که بهترین بررسی رو داشته باشیم، ولی حالا به صورت حرفه‌ای نیست و فقط کمک به خرید شماست. حتما ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. بابت ویدیو خیلی زحمت می‌کشیم و اگر سوالی دارید اینستاگرام، یوتیوب و آپارات در خدمتتون هستیم. بریم که با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. خرید رو حتما از وبسایت خودمون بروزکالا با یو انجام بدید. بریم ویدیو رو ببینیم. بریم که با طراحی متریال ساخت همراهمون باشید. طراحی دایره‌ای شکل هم دیگه مشاهده می‌کنید. جنس بدنه از پلاستیک، اطراف پلاستیک. دکمه کران رو میتونید قسمت سمت راست محصول مشاهده کنید. تو سمت چپ محصول هم یه درگاه خروجی اسپیکر دارید که انگار به دو تیکه تقسیم شده. بند مگنتی، بند فابریک روی خود دستگاه و یه دونه بند سیلیکونی هم داخل جعبه سگکی سیلیکونی داخل جعبه محصول قرار داره. خب اگه بخوام قسمت حالا پشتی دستگاه رو بهتون نمایش بدم، میتونید حالا اون سنسورها رو مشاهده کنید، مگنت‌های شارژ رو مشاهده کنید و حالا دو تا گیره‌ای که مرتبط با بنده رو ببینید. حالا رو حالت کلی کنار جعبه سایز به این شکل میشه. اگرم بخوایم روی دست ببینیم دقیقاً یه همچین نمایی داره. روی دستمون یه همچین نمایی داره. میتونم بگم که واقعا زیباست. بریم که با ابعاد و وزن همراهمون باشید. از وزن محصول با بند شروع میکنم، با بند مگنتیش 48.9 گرم وزن محصول به همراه بند مگنتیه. دیگه مشاهده میکنید. خب الان دستگاه رو من جدا میکنم، بند رو جدا میکنم. خود صفحه ساعت به تنهایی 24.9 گرم وزن خود ساعت به تنهاییه. اگر بخوام بند سیلیکونی داخل جعبه رو وزن کنم 17.7 گرم وزن بند سیلیکونیه و بند مگنتیش هم 25.8 گرم. مگنتیه خیلی سنگین تره، تقریبا 2 برابر. اگه بخوام اندازه‌شو بهتون نشون بدم، با یه ساعت دقیقاً 4.5 سانت که همون 45 میل به صورت دایره روبرو هستیم که اگه بخوام قطرش هم براتون بگیرم
یه چیزی هولوهوش تقریبا 1.2 سانتی، هولوهوش 1.2 سانت هم تقریبا قطر این ساعته. بندش هم که حالا اگر اشتباه نکنم به چشم یه بند تقریبا 22 میل میاد. بله بندم تقریبا انگار یه بند 22، یه بند 20 تا 22. بریم که بند ساعت رو با هم دیگه ببینیم. یه بند سیلیکون داخل بسته‌بندی داره و یه بند مگنت که دقیقاً به صورت مگنتی و همربایی کاملا متصل میشه به همدیگه و سگک نداره. بندا به وسیله این دوتا گیره‌ای که حالا روی خود هر کدوم از بندها، حالا چه مگنتی سیلیکونی کار شده، شما میتونید این گیره‌ها رو حالا یه مقداری به سمت داخل بکشید و یه حالت فنری فرم داره، دقیقاً روی خود دستگاه متصل میشه و کاملا محکم و کیپ به کیپ میشه. بریم که با اتصال ساعت همراهمون باشید. اولین صفحه زیبای روی ساعت رو جدا میکنم ازش، دکمه پاور رو نگه میدارم. وقتی که از کارتون در آوردم، حالا واسه من میتونم بگم که شارژ داشت، ولی خیلی اوقات این ساعت ها وقتی که داخل کارتون در میان شارژ ندارن. دقیقاً زمانی که روشن کردم با این اسکرین زیبای خود آیمیکی روبرو شدم که تمام حالا داشبوردها و ضربان قلب و آب و هوا همه چی رو نمایش میداد. دقیقاً میتونستم اینجا مشاهده کنم. میام حالا داخل ستینگ دستگاه و میخوام QR کد رو پیدا کنم. واسه اتصال شما هم میتونید از طریق QR کدی که روی خود ساعت ارائه شده اسکن کنید و نرم افزار رو نصب کنید، و همین که میتونید از طریق حالا پلی استور، اپ استور یا حالا بازار مایکت میتونید نرم افزار گلری فیت که نرم افزاریه که با این ساعت کاملا سازگاره رو دانلود کنید. حالا من با استفاده از QR کد این کار رو انجام دادم. حالا حالتهای مختلف اومد که میخوای از اپ استور این کار رو انجام بدی، میخوای از پلی استور این کار رو انجام بدی، یا میخوای به سایت متصل بشی. من دقیقاً انتخاب کردم که حالا اول از اپ استور رو انتخاب کردم، بعدم پلی استور فقط واسه نمایش. قبل از اینکه نصب کنم، حالا چون اپ استور و پلی استور فیلتره، از یه VPN خوب استفاده کردم و روی پلی استور دقیقاً نصب انجام دادم. زمانی که نصب انجام شد گزینه اوپن رو زدم. با این صفحه مواجه شدم که تمام قوانین رو پذیرفتم. باید حتما قوانین رو بپذیرید، نمیشه که قوانین رو نپذیرین. یا میتونید نادیده بگیرید یا میتونید اکانت بسازید. اگر اکانت بسازید اطلاعاتتون مثلا اون داده‌های فعالیت‌های ورزشیتون ذخیره میشه. اگرم نه که میتونید نادیده گرفتن رو بزنید. واسه اکانت ساختن هم یه ایمیلتون رو میزنید، یه گت کپچا میزنید، یه کد براتون میاد، اون کد رو وارد میکنید و اکانتتون ساخته میشه. یا میتونید از اکانت گوگلتون که اون پایین هست مستقیم از اکانت جیمیل یا گوگلتون وارد شید. حالا من نادیده گرفتن رو میزنم. خب تو این قسمت باید جنسیت رو انتخاب کنیم. این قسمت ها مهمه. هر چی که دقیق تر وارد کنید، اون فاکتورهایی که مرتبط با حالا اندازه‌گیری و اون الگوریتم محاسباتی سلامتی بهتر عمل میکنه. من حالا قد و وزنمو الان اینجا دارم به صورت دقیق وارد میکنم که این فاکتورها روی ساعت بتونه به بهترین حالت انجام بده. 1993 میذارم رو 10,000 قدم، استاندارد جهانی 8000 بوده که به 10,000 تغییر کرده. خب با این صفحه مواجه میشم. تو قسمت مختلف داره، ما باید وارد قسمت دیوایس بشیم. رو قسمت دیوایس وارد میشم، سلکت دیوایس رو میزنم، تمام دسترسی ها رو به نرم افزار میدم، بلوتوث هم روشن میکنم، اجازه میدم که بلوتوث هم روشن بشه. این قسمت نادیده میگیرم، مجدد تمام دسترسی ها رو به اپلیکیشن میدم، منتظر میشم تا ساعت رو پیدا کنه. یه مقداری اینجا تایم برد ولی به هر حال پیدا کرد. یعنی شاید به اندازه 30 ثانیه تا 50 ثانیه برای من تایم برد پیدا کرد. زمانی هم که پیدا کرد کانکت شد، دقیقاً خود تایم با تایم گوشی یکی شد و حالا اون اطلاعاتی که مرتبط با داشبورد بود روی صفحه اومد. به همین راحتی پیر انجام شد. این قسمت هم که واسه بلوتوث کالش بود، من اینم اکسپت کردم که بتونم بلوتوث کارم باهاش انجام بدم. با رابط کاربری نرم افزار همراهمون باشید. تو قسمت اول دقیقاً میتونید هوم رو مشاهده کنید. تو قسمت هوم شما داشبورد رو میبینید که حالا ضربان قلب اینا رو نمایش میده. رو قسمت بعدی میتونید حرکات ورزشی حالا بیرون از منزل که با واسه GPS انجام میشه رو مشاهده کنید. رو قسمت بعدی میتونید دیوایس رو مشاهده کنید و اما اصلی ترین قسمتی که ما با اینجا کار داریم دقیقاً رو دیوایس قسمت اول بلوتوث کالتونه که دقیقاً میتونید اینجا روشن کنید که به وسیله خود ساعت تماس بگیرید یا کانتکتاتون رو همگام سازی کنید. حالا بهمون توضیح داده که حتما باید به قسمت بلوتوث کال متصل بشیم که ما هنگام نصب نرم افزار متصل شدیم. قسمت بعدی واچ فیس هاست که کلی واچ فیس واسهتون میاره. هر کدوم که دوست داشته باشید میتونید روش انتخاب کنید و گزینه دانلود و همگام سازی رو بزنید تا اینکه این امر واسهتون انجام بده که تو واچ فیس ها بیشتر توضیح میدیم. قضیه ضربان قلب میتونید اوتو تست ضربان قلب رو روشن کنید. اکسیژن خون، دقیقاً حالتهای تنظیمات اکسیژن خون رو میتونید مشاهده کنید. کال ریمایندر که دقیقاً میاد اگر تماسی برقرار شه روی صفحه ساعت بهمون نمایش میده.
ولی حتما باید دسترسی رو بهش بدیم تا بتونیم ازش استفاده کنیم و حالا میتونیم از گزینه دیل ریمایندر هم استفاده کنیم که با تاخیر انجام بشه. قسمت بعدی هم SMS ریمایندره که دقیقاً پیام ها و SMS هایی که برامون میاد رو بهمون نمایش میده. اپ ریمایندر میتونیم انتخاب کنیم که واسه کدوم اپلیکیشن مثل اینستاگرام، تلگرام، واتساپ بهمون دسترسی بده. فقط قبلش باید حتما دسترسی نرم افزار گلورفیت حالا بسته به گوشیمون، سامسونگ، شیائومی، آیفون به خود سیستم عامل بدیم تا بتونه اون نوتیفیکیشن رو برامون ارسال کنه. الان من اینستاگرام و یوتیوب و واتساپ رو انتخاب میکنم تا بتونم پیاماشون رو ببینم. قسمت بعدی دقیقاً این قسمت بهمون میگه که اگر ما حالا تحرک نداشتیم فعالش کنیم تا تحرک داشته باشیم. قسمت بعدی مزاحم نشویده و میتونیم اینو فعال کنیم. رو قسمت ستینگ هم میتونیم شیک تک پیکچر گزینه اولمون رو ببینیم که میتونیم با استفاده از خود ساعت و تکون دادن صفحه ساعت عکس برداری رو انجام بدیم. دوربینمون رو بذاریم و با فرمان‌های حرکتی عکس برداری رو با استفاده از خود ساعت انجام بدیم یا فیلم برداری رو. قسمت بعدی هم که فایند واسه پیدا کردن گوشیه. قسمت بعدی آپدیت رو میتونید مشاهده کنید که حالا اگر آپدیت جدیدی اومده باشه تو این قسمت بهمون نمایش میده و SOS کال که میتونیم تنظیم کنیم که حالا تماس‌های اضطراری رو به چه اشخاصی برامون بگیره. کلیر دیتا هم که پاک میکنه. آنباند هم که کلا میاد ساعتمون آمپر میکنه. اون قسمت بالا هم دقیقاً میتونیم ما باتری و اینا رو مشاهده کنیم. رو قسمت می هم اطلاعات شخصی خودمون رو میتونیم مشاهده کنیم. بریم که رابط کاربری ساعت رو با هم دیگه ببینیم. به واسطه دکمه بغل روشنش میکنم، به سمت راست میکشم، منوی اصلی رو نمایش میده، به سمت چپ لمس میکنم برمیگرده به حالا حالت قبل. وقتی رو صفحه اصلی هم بکشم ویجت ها رو مثل ضربان قلب، اکسیژن خون و حالا اون داشبورد رو بهمون نمایش میده. از بالا به پایین منو و حالا اون منوهایی که فابریکی خود ساعت برامون چینده رو، اون ساید بار یا همون نوتیفیکیشن بار رو بهمون نمایش میده. از پایین به بالا آخرین پیام ها رو بهمون نمایش میده. مجدد وارد منو میشم. از دکمه کرون بغل شما میتونید منو رو به صورت حالا با استفاده دکمه مکانیکی کاملا جابجا کنید، همینطوری که الان من دارم انجام میدم. قسمت اول قسمت ورزشه که حالا دقیقاً ورزش ها دسته‌بندی شده که تو قسمت حالا ورزش بیشتر بهتون توضیح میدیم. قسمت بعدی استاتوسه که دقیقاً حالا ضربان قلب و نمیدونم تعداد قدم ها رو بهمون نمایش میده. SOS کاله و قسمت فون که میتونیم کیبورد رو داشته باشیم واسه حالا تماس گرفتن با شخصی که میخوایم، دقیقاً کیبورد رو نمایش میده. کال کانتکت میتونیم داشته باشیم، کال لوگ داشته باشیم و سویچ هم میتونیم کنیم بین بلوتوث حالا گوشی و بلوتوث ساعت که این بیتی سویچ به صورت اتومات اگه روشن باشه خودش انجام میشه. برمیگردم عقب. رو قسمت بعدی میتونیم ضربان قلب رو ببینیم که ضربان قلب لحظه‌ای رو نمایش میده. حالت پایش خواب رو میتونیم مشاهده کنیم. اکسیژن فشار خون رو میتونیم داشته باشیم. حالا گزینه بنا فشار خون داره ولی بعید میدونم دقیق باشه. گزینه اکسیژن خون رو میتونیم مشاهده کنیم. آب و هوا رو اینجا داریم. توی قسمت منو موسیقی رو داریم که میتونیم کنترل روی موسیقی داشته باشیم. مسیج داریم که میتونیم پیام ارسال کنیم. آلارم رو داریم که میتونیم آلارم تنظیم کنیم. حالت تنفس رو برامون داره. بازی داره. یه دونه بازی رو این ساعت نصب شده، جالب بود. جزو ساعت‌هاییه که یه بازی داره ولی خب فقط در حد یه سرگرمی خیلی خیلی ساده است. گیم اوور شدم. مجدد اندش میکنم، با این دکمه برمیگردم به عقب. دستیار صوتی داره، یه سری ابزار داره مثلا تایمر رو نمیدونم کرونومتر و اینها که بیشتر تو قسمت ابزار بهتون توضیح میدیم. حالا من گذرا همینجا الان بهتون نمایش میدم، مثل فلش لایت و فایند دیوایس رو میزنیم دقیقاً گوشیمون شروع میکنه زنگ خوردن و اون منطقه رو پیدا میکنیم که حالا اگه گوشیمون گم شده باشه میتونیم گوشی رو پیدا کنیم. فلش لایت هم که یه چیزی مثل حالا یه چراغ قوه خیلی ضعیف تو دستمون عمل میکنه واسه مواقع تاریکی. ماشین حسابم داره. دوستانی که دنبال ماشین حسابن، ماشین حساب داره. ستینگ رو میتونیم داشته باشیم. تو قسمت ستینگ واچ فیس ها رو داریم که میتونیم واچ فیس هایی که دانلود شده رو حالا خودمون عوض کنیم. وقتی که روشون هم انتخاب کنیم دقیقاً سلکت میشه. چقدر هم این واچ فیس زشت بود. حالت منو رو داریم. منو رو میتونیم لیستی کنیم، به قول خودش نست کنیم. حالا تقلیدی اومده از سری او اس واچ های اپل کرده که چینش منو به این شکل شده، ولی خب این همین چینش منو که به این شکل خیلی کند و قشنگ میشه اون کندی رو روش حس کرد. حالا یه حالت هم داره که این همون دقیقا حالت اپل، یه حالت هم داره که من دوباره واسهتون بیام دقیقا این حالت دایره شکل میشه، باز میشه گفت این جالب‌تره حداقل، که اینم حداقل میشه گفت تغییر کوچیکی از سامسونگ بوده. من رو حالت لیست راحت‌ترم، قرار میدم رو حالت لیست. always on display داریم، میشه از صفحه نمایش همیشه روشن پشتیبانی میکنه. یکی از قابلیتایی که تو این رنج قیمت داره، از صفحه نمایش همیشه روشن پشتیبانی میکنه. قسمت بعدی تنظیم نور
صفحه رو دارین که میتونید نور رو با استفاده از اون دکمه های ولومی که روی خود ساعت کار شده کم یا زیاد کنید. قسمت بعدی اسکرین تایمه که روی 15 ثانیه حد اکثرشه. ساوند که میتونید دقیقاً تنظیمات مرتبط با صدا رو مثل رینگتون و فونادیو حالا هرچی که صدای خود ساعت رو کم و زیاد کنید. قسمت اینفو مشخصات ساعت، آف که ساعت رو خاموش میکنه، ریست که دقیقاً ساعت رو ریست میکنه ولی به تنظیمات کارخونه برنمیگردونه. قسمت پسورد هم میشه پسورد گذاری کرد. دوستان میشه روی این ساعت پسورد گذاری هم کرد. سوال خیلی از دوستان. رابط کاربری همین بود. یه سری امکانات حالا اولیه داره که واردش میشیم، مثل تو قسمت امکانات حالت کرونومتر رو داره که بسمون حالا همون دقیقاً مثل کرونومتر عمل میکنه. برمیگردم عقب. قسمت تایمر رو داره که میتونیم به تایمی بدیم برامون محاسبه کنه. این ابزارهای جالبی ان که خب خیلی اوقات مخصوصا تو حالا ورزش و حالا یا امتحانات و اینا خیلی به درد میخوره. فاین دیوایس که دقیقاً میاد برامون دستگاه رو پیدا میکنه. فلش لایت دقیقاً میاد مثل یه چراغ قوه واسمون عمل میکنه و ماشین حساب هم داره. شما میتونید با ماشین حسابش جمع بزنید و از امکاناتش استفاده کنید. همین چند تا امکانات اون قسمت به قول معروف فانکشنش بود. بازی هم داره. یه بازی خیلی ساده داره که دقیقا میتونید بازی انجام بدید. این پرنده، کبوتر، کلاغ یا هرچی که هست و باید بالا پایین کنید که به این لولا نخوره. اگر به این لولا بخوره و این لولا حالا این به این حالت گیم آور میشه. خب واسه اینکه ما کال بلوتوث رو فعال کنیم تو نرم افزار بلوتوث کال بود وایس رو حتما باید اینیبلش کنیم. وقتی اینیبلش کردیم شماره رو میبینید داره میندازه، تماس رو میزنم. سلام میلاد جان. خوبی؟ مرسی ممنونم. یکم واسمون صحبت میکنی؟ بله من الان تو خیابون بولوار ناهارخوراهم در عدالت 54 دارم باهاتون تماس میگیرم. صداتون خیلی هم واضحه. صدای شما هم فوق العاده واضحه. با این کار میتونیم میکروفون رو قطع کنیم. میلاد صدامونو داری؟ الان صدامونو داری؟ الان عالیه صدا. بله و این ورم میتونیم صدا رو کم و زیاد کنیم. مرسی ممنون متشکرم. خواهش میکنم. خداحافظ. یکی از امکانات خوب این ساعت اینه که از زبان فارسی به صورت کامل پشتیبانی میکنه. حالا ما الان میخوایم نوتیفیکیشن ها رو تست کنیم، هم روی پیامک و هم روی حالا تلگرام این کار انجام بدیم. البته فرق نمیکنه واتساپ اینستاگرام. الان ما این نوتیفیکیشن به صورت پیامک ارسال کردیم. دقیق یعنی دقیق این اومد دقیق اومد بهمون نمایش داد. حتی زبان فارسی اون گچ ما نوشتیم که نشون بدیم که زبان فارسی هم پشتیبانی میکنه. این به وسیله پیامک بود. حالا رو تلگرام هم دقیقاً من میام این کارو انجام میدم. البته قبلش من چون یادم رفت دست تلگرامو بدم مجدد وارد همون قسمت اپ ریمایندر میشم و دسترسی تلگرامو حتما به ساعت میدم یا حالا هر اپلیکیشنی که خودتون میخواین. الان دقیقاً به همین حالت روی تلگرام هم نوتیفو به ما نمایش داد و به صورت کامل از زبان فارسی پشتیبانی میکنه. خیالتون راحت باشه، فارسی رو کامل پشتیبانی میکنه. اگر بالا به پایینم به این حالت بکشیم دقیقا آخرین پیاممون رو نمایش میده که اول ویدیو هم اینو من گفته بودم. بریم که واچ فیس ها رو داشته باشیم که جذاب ترین قسمت هاست که اصلا خیلی به خاطر همین قسمت میان ساعت میخرن. خب ما وارد واچ فیسش میشیم. کلی واچ فیس داره که اگر حالا همینجوری به سمت پایین بکشیم همینجوری اضافه میشه. خیلی هر ردیفی تقریبا 3 تا داره، شاید 20 تا 30 ردیف بیشتر من دیدم. رو هر واچ فیسی که بخوایم دقیقاً میتونیم گزینه همگام سازی رو بزنیم. یه مقدار تایم میبره، خیلی وقت با وی پی ان اجرا میشه. نمیدونم دلیلش چیه ولی رو بعضی از اپراتورها با وی پی ان اجرا، رو بعضیام نه. یه راه دیگه هم دارید که علاوه بر اپلیکیشن که بتونید واچ فیس رو تغییر بدید، واچ فیسایی که دانلود شده رو از روی خود ساعت تو قسمت تنظیمات تشریف ببرید، رو قسمت واچ فیس برین وقتی که وارد تنظیمات شدید و حالا واچ فیسی که میخواین رو دقیقاً انتخاب کنید. دو راه واسه انتخاب واچ فیس دارین، یکی نرم افزار و یکی خود ساعت. و اما خفن ترین امکان این ساعت از نظر من صفحه نمایش فوق العاده با کیفیت 1.43 اینچ، امولد فول اچ دی، رزولوشن 446 در 446 پیکسل و روشنایی 1000 نیت و پشتیبانی از صفحه نمایش همیشه روشن. تو قسمت ستینگ که تشریف ببرید میتونید از صفحه نمایش همیشه روشن حالا این امکان رو فعال کنید. دو تا اسکرین بهتون میده با صفحه نمایش همیشه روشنشون که میتونید یکی از اینا رو انتخاب کنید و حالا استفاده کنید. و قسمت بعدی برمیگردم عقب.
روشنایی 1000 نیتشه که زیر نور آفتاب، حالا ما تست کردیم تو نور معمولی که فوق العاده دیده میشه، زیر نور آفتابم بسیار عالی انجام میده. حالا احتمالاً تو قسمت‌های بعدی تست زیر نور آفتابم حتما شما مشاهده میکنید. در کل صفحه نمایش، زاویه دید، همه چی این هم از آفتاب شدید. تست صفحه نمایش TG1 زیر نور آفتاب شدید، کمترین حالت بیشترین حالت، میتونم بگم که عالی عمل کرد، فوق العاده قشنگ. توی شدیدترین حالت آفتاب هم صفحه نمایش کاملا خوانا بود و دیده میشد. این تست رو براتون انجام دادیم که بگیم که این ساعت تو صفحه نمایش خفنه. بریم که سنسورها رو با هم داشته باشیم. خب روشن میکنیم، وارد تنظیمات میشیم. اولین سنسور ضربان قلبه که به صورت لحظه‌ای حالا ضربان قلب رو واسه ما محاسبه میکنه و بهمون نمایش میده، ماکسیمین رو نمایش میده و حالا یه چارتی داره که همونطور مشاهده میکنید اینجا اون چارت رو نمایش میده. قسمت بعدی حالت پایش خوابه که اگر شب از این ساعت استفاده کنید دقیقاً میاد خواب شما رو واسهتون حالا اندازه‌گیری میکنه و نقاط حالا قوت و ضعف رو بهتون نشون میده. فشار خونه که به نظر من اصلاً گزینه نیست که دقیق باشه، فقط یه سری محاسبات اصلا روش حساب نکنید. البته خود این ساعت هم قید کرده که به هیچ وجه واسه استفاده پزشکی از سنسور این ساعت استفاده نکنید، استفاده معمول استفاده کنید. به این حالت انا اومد، حالا فشارم به من نمایش داد. قسمت بعدی اکسیژن خونه. اکسیژن خونم حالا تقریبا میتونم بگم که عالی گرفت، ولی باز هم واسه استفاده پزشکی نباید استفاده بشه به گفته خود توضیحات شرکت سازنده. بریم که حالتهای ورزشی رو داشته باشیم. وارد قسمت ورزش میشیم. خیلی جالب بود، تمام ورزش‌ها دسته‌بندی شده بود. حالا من رو دسته‌بندی‌های مختلف وارد میشم و به شما نمایش میدم. شما دقیقاً میتونید این دسته‌بندی‌ها رو نمایش، یعنی توی این ویدیو ببینید تا حالا اگر این ساعت رو واسه ورزش میخوایم ما تونسته باشیم کمکتون کنیم. مثلا قسمت الان آوتدورش وارد میشم، رانینگ داره، دوچرخه سواری داره، نمیدونم حالا همونجوری مشاهده میکنید اینقدر ورزش داره که خیلیش اصلا من چون ورزشکار نیستم نمیدونم چیه. قسمت بعدی حالا مثلا ورزش‌های توپی رو داره، مثل والیبال و فوتبال و نمیدونم هندبال و تمام ورزش‌های توپی رو میتونید تو این قسمت مشاهده کنید. چقدر فکر کنم بیشتر از 100 تا حالت ورزشی داره. دنسینگ، ورزش‌های رقص هم خودش یه ورزشه که ظاهرا خیلی سبکا داره. قسمت بعدی هم ورزش‌های متریال ظاهرا به یه همچین حالتی نامگذاری شده بود. میگم خیلی من چون ورزشکار نیستم نمیدونم خیلی ورزش‌ها رو بگم، ولی خب به شما نمایش میدم. خرید به شما حداقل میتونم کمک کنم. اینم از این ورزش‌هایی مثل تیراندازی و نمیدونم شنا یه همچین چیزایی داره. این حالت‌های ورزشی. ژیمناستیک هم که همون قسمت آخرش بود، خیلی کامله. و اما بریم یه توضیح در مورد باتری بدیم. باتری خود ساعت 300 میلی آمپره. به گفته خود حالا این شرکت سازنده میتونه 15 روز استفاده کنید، ولی اون چیزی که من استفاده کردم بیشتر از 4-5 روز واسم دوام نیاورد. البته بگم تمام سنسورها روشن بود و گوشی منم دائم داره زنگ میخوره. با استفاده از یه دونه کابل مگنتیک داخل خود جعبه است شارژ میشه. توصیه میکنم به شارژرهای PD و یا پاور بانک، درگاه USB، تلویزیون، ریسیور، لپتاپ به اینا متصل کنید. به شارژرهای توان بالا متصل نکنید که باتری دستگاهتون آسیب نبینه. وقتی این مگنت رو پشتش وصل میکنید خیلی راحت اتصال انجام میشه و نمایشگر باتری هم میبینید. زمان شارژ شدنش هم حدود 1 ساعت و 45 دقیقه تا 2 ساعت اون چیزی که من اندازه‌گیری کردم بود. و اما یک ساعت کامل مقاوم در برابر آب. 1 متر شما میتونید داخل آب این ساعت رو ببرید و 30 دقیقه انجام بدید. فقط توصیه میکنم تو سونا استفاده نکنید، تو آب گرم استفاده نکنید، تو حالا آبایی مثل اقیانوس استفاده نکنید. اینا توضیحاتی بود که خود شرکت سازنده داده بود، ولی خب اون چیزی که ما استفاده معموله رو قشنگ تست کردیم، کاملا ضد آبه. بریم که جنبندی داشته باشیم و خداحافظی کنیم ازتون. تو متریال ساخت میتونم بگم متوسط عمل کرد، جنس پلاستیک و اینکه در کل متریال ساخت متوسط بود. پشتیبانی از زبان فارسی داشت که از امکانات خیلی خوبش بود. تو قسمت ابعاد و وزن میتونم بگم که یه ساعت خیلی خیلی خوش رخ بود. بندش کن، بند مگنتیش اصلا من نتونستم باشه ارتباط بگیرم، به نظرم اصلا بند جالبی نبود، ولی بند سیلیکونیش بند خیلی خوبی بود. البته بندش قابل تعویض، شما میتونید خیلی راحت با یه بند 22 میل که حالا بنداش هم یه بندهای حالا استانداردیه این تعویض رو انجام بدید. صفحه نمایش فوق العاده با کیفیت، مخصوصا زیر نور آفتاب خیلی خیلی عالی عمل کرد. خود کلا رابطه کاربری ساعت و سیستم ساعت مثل همه ساعت هایی که حالا
به غیر از اپل و سامسونگ و حالا بعضی هم شیائومی‌ها که سیستم عامل اختصاصی خودشون دارن، یه سیستم عامل معمول بود که حالا اومد بود بازی رو بهش اضافه کرد بود، ماشین حساب اضافه کرد، یه سری امکانات اینجوری. حالتهای ورزشی خیلی کامل بود. یکی از قابلیت‌های خوب و فوق‌العاده‌اش تماس تلفنی بود که هم میکروفون خیلی خوبی داشت و هم صدای واضح و اوکی داشت. باتریش هم که دقیقاً مثل بقیه ساعت‌ها یه باتری کاملا معمول بود. واچ فیس‌ها که کلی واچ فیس داشت، یعنی اگه واسه ساعت زیبایی ساعت می‌خواید اون واچ فیس‌ها رو عوض کنید، به نظر من واچ فیس های فوق العاده ای داشت. اتصالش خیلی راحت انجام شد. نمایش نوتیفیکیشن ها با توجه به زبان فارسی، یعنی شما میتونید کامل نوتیفیکیشن رو بگم پشتیبانی کرد. رابط کاربری ساعت هم اوکی بود و یک ساعت کاملا ضد آب. میتونم بگم که اگر بخوام از 10 به این ساعت یه امتیاز بدم، من امتیاز بین 5 تا 6 رو به این ساعت میدم. ممنون دیگه ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. دیدید چه ساعتی بود، همه چیز رو واسهتون بررسی کردیم. بازم حمایتمون کنید، در وبسایت خودمون به روزکالا با یو خریدتون رو انجام بدید. سوالی هم باشه اینستاگرام، یوتیوب، آپارات و همه راههای ارتباطیمون در خدمتتون هستیم.